تأثیرات دوچرخه سواری در سلامتی از خانه تا محل کار. کسانی که با دوچرخه به محل کار میرن احساس سلامتی بیشتری دارند، شادابترند، اعتماد به نفس و هیجان بیشتری دارند و احساس خستگی نمی‌کنند. با 30 دقیقه دوچرخه سواری در روز تا 500 کیلوکالری رو بسوزونید. تنها با 3 ساعت دوچرخه سواری در هفته 50% خطرات حملات قلبی رو کاهش بدین. در اولین سال دوچرخه سواری میتونین به صورت میانگین 6 کیلوگرم وزن کم کنین. با هر 1 ساعت رانندگی 6% احتمال چاقی افزایش پیدا میکنه. حرکت رو آسان‌تر کنید. میتونین نیمی از مسیر رو با خودرو طی کنید. خودرو رو پارک کنین و ادامه مسیر رو دوچرخه سواری کنید. پس از همین امروز شروع کنید به دوچرخه سواری.